Learn Persian with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asal. Today we have another short Persian story. Bad و خورشید, the wind and the sun. So let's do it together and let's read a very simple story and write in comments for me your opinion. For the first step, let's define the new words in the story. Bad, wind. خورشید sun قوی تر stronger قوی تر stronger باد و خورشید سر اینکه کدامشان قوی تر است با هم بحث می کردند. باد و خورشید سر اینکه کدامشان قوی تر است با هم بحث می کردند. آخر سر. The synonym is سرانجام. آخر سرانجام. Finally. مسابقه دادن to compete. آخر سر تصمیم گرفتند با هم مسابقه بدهند. وزیدن to blow. باد همه قدرتش را جمع کرد و وزید. پیچیدن to wrap. مرد کتش را بیشتر به خودش پیچید. تابیدن to shine. او قدرتش را جمع کرد و شروع کرد به تابیدن. برنده شدن to win. در نتیجه خورشید در مسابقه برنده شد. The step 2. Read the story slowly. باد و خورشید. یک روز باد و خورشید سر اینکه کدامشان قوی تر است با هم بحث می کردند. آخر سر تصمیم گرفتند با هم مسابقه بدهند تا ببینند کدام قوی تر است. مردی داشت از آن حوالی رد می شد. خورشید گفت بیا ببینیم کدام یک از ما می تواند کت این مرد را از تنش در بیاورد. باد قبول کرد. اول قرار شد باد امتحان کند. باد همه قدرتش را جمع کرد و وزید. اما مرد نه تنها کتش را در نیاورد بلکه کتش را بیشتر به خودش پیچید.
بعد نوبت خورشید شد. قدرتش را جمع کرد و شروع کرد به تابیدن. خورشید انقدر تابید تا مرد گرمش شد و کتش را درآورد. در نتیجه خورشید در مسابقه برنده شد. Now step 3. Let's read the story faster. باد و خورشید. یک روز باد و خورشید سر اینکه کدامشان قوی تر است با هم بحث می کردند. آخر سر تصمیم گرفتند با هم مسابقه بدهند تا ببینند کدام قوی تر است. مردی داشت از آن حوالی رد می شد. خورشید گفت بیا ببینیم کدام یک از ما می تواند کته این مرد را از تنش در بیاورد. باد قبول کرد. اول قرار شد باد امتحان کند. باد همه قدرتش را جمع کرد و وزید. اما مرد نه تنها کتش را در نیاورد بلکه کتش را بیشتر به خودش پیچید. بعد نوبت خورشید شد. قدرتش را جمع کرد و شروع کرد به تابیدن. انقدر تابید تا مرد گرمش شد و کتش را درآورد. در نتیجه خورشید در مسابقه برنده شد. Okay guys, write your opinions about this story, about these kind of stories in the comments. Also, we have a short quiz at the end of the video, so make sure to answer them and write your answer in the comments. For supporting my content and my channel, you can subscribe the channel and like the video. Write your opinions in comments for me. I would love to hear from you. Okay, thanks for watching. I'm Asal. Love you. Bye.